میک بلاک چیه؟ به چه دردی میخوره و چطور ازش استفاده کنیم؟ سلام، من عاطفه‌ام و اینجا کنسولرنه. خب اول از همه میخوایم با یک مثال شروع کنیم، اما قبل از اون این ویدیو به درد چه کسایی میخوره؟ به درد کسایی که متغیر و دستورات شرطی رو قبلا یاد گرفتن و ویدیوی قبلی رو دیدن. خب اول از همه میخوام یک مثال بزنم. فرض کنید که ما توی کلاس حضوری، کلاس برنامه‌نویسی حضوری هستیم و من قبل از کلاس به شما میگم لطفاً به من کمک کن که این سیستما رو روشن کنیم و زمانی که صدات میکنم از اینجا به بعد هر زمانی که صدات کردم باید این کار رو انجام بدی. شما میگی که اوکی من این کار انجام میدم، ولی خانم چطور من میتونم کامپیوتر رو روشن کنم؟ فرض کنیم که شما بلد نیستی، من به شما یاد میدم و بعد از اون هر زمانی که صدات کردم انجام میدی. حالا سوال، به نظر شما وقتی که کلاس شروع میشه شما بدون اینکه صداتون بزنم بعد اون کار رو انجام بدین یا صبر میکنید تا صداتون بزنم؟ بله درسته، شما صبر میکنید تا صداتون بزنید و به صورت خودسرانه این کار انجام نمیدین. حالا ربطش تو دنیای اسکرچ چیه؟ چرا این مثال رو زدیم؟ ما توی دنیای اسکرچ تو قسمت میک بلاک یعنی در واقع یک وظیفه خاصی رو برای خودمون میسازیم بلاکش رو تا اون کار رو انجام بده. مثلا اینجا من در مورد ترن میخوام چرخیدن رو انجام بدیم بدون استفاده از هیچ کدوم از اینها. من اینو که میسازم یه دونه دیفاین کنار ترن نوشته به معنی تعریف کردن، میگه به من یاد بده چرخیدن چجوریه، میگم اینطوریه، به همین راحتی. آیا وقتی که پروژه رو ران میکنم انجامش میده؟ نه. چرا؟ چون صداش نکردیم. آفرین به شما. من ترن رو میارم اینجا، پرچم سبزم میارم، میگم پرچم سبز زدم صداش بزن و اون کار رو انجام میده. مثلا میخوام بهش بگم که نه، اول صبر کن بعدن اون کار رو انجام بده و اونو اجرا میکنه. خب حالا این خیلی ساده بود. میخوایم ببینیم که قسمت میک بلاک این به چه دردی میخوره. مثلا اسم اینو میذاریم سی، از این استفاده میکنم، هیچ تغییری نمیدم فعلا، شما میتونید تغییر بدید، من اینو اوکی میکنم. وقتی که این ساخته میشه من میتونم بیام بهش بگم که صحبت کردن چجوریه، یهش یاد بدم و بعد از اون این یک متغیره. متغیر میاد میگه که تو هر جایی که بخوای صداش بزنی باید یک مقدار ورودی بهش بدی تا مثلا یک مقدار ورودی بهش بده تا این تو ذخیره بشه و من اینجا قرار بگیرم و اون رو بیانش کنم به همین قشنگی. مثلا حالا چون پرچم سبز دارم اینطوری ببینید اول میچرخه و بعد اون چیزی که من اینجا نوشتم رو میاد بیان میکنه. خب اوکی، بریم سراغ قسمت بعدی. میام تو قسمت میک بلاگینیم و بعد بولیان به معنی شرطیه و ببینیم که چجوریه، کشفش کنید. میایم پایینتر، قاطی نکنیمش. اینجا یه ایف میذارم، میگم که اگر بولیان برقرار بود، میام اینو بهتون توضیح میدم. مثلا صدای گربه بده. اگر بولیان برقرار بود صدای گربه بده و موقعی که من میخوام اینو در واقع صداش بزنم اینجا به من یه بلاک داده که میتونم با یک شرط پرش کنم. این شرط یه چیز درست میذارم، میگم 50 مساوی 50. میدونیم که 50 مساوی 50 چیه؟ درسته، تروه. وقتی که ترو باشه میبینیم میگه ترو. اینجا یعنی این شرط برقرار بوده. اما اگر اینجا بزنم 51 یعنی فالس، میگه این شرط برقرار نبوده، بولیان برقرار نبوده. من اینو میذارم همون 50 و اینو اینجا، اینم اینجا میذارم. ببینید صدا رو پخش میکنه یا نه؟ دیدین که پخش کرد. اما اگر بگم 51 مساوی 50 که برقرار نیست، صدا رو پخش نمیکنه. ما تو این ویدیو خیلی سریع اومدیم از قسمت مای بلاک استفاده کردیم. یکی از کاربرداشو بهتون نشون بدم. توی بازی اسکوید گیم ما از این میک بلاک استفاده کردیم و یه بازی خیلی قشنگ خلق کردیم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.